با هیچ کسم کاری ندارم. من با تو ازدواج کردم رحیم. زندگیمو به تو دادم، نه به بقیه. الان فهمیدم که تصمیمم اشتباه بوده. همه زندگیمو به کسی دادم که حتی بهم اعتمادم نداشت. جانان این چه حرفیه که میزنی؟ به خاله نوشین میگی الان دیگه؟ نه تو قلبت جایی دارم و نه توی اون خونه جایی دارم. تو دیگه از دلم رفتی رحیم. اگه تو منو طلاق ندی به زور طلاقمو ازت میگیرم. این تصمیم نهایی منه. جانان بهت که گفتم دیگه این حرفا نزن. نورین براش توضیح بده. جانان من با تصمیمت موافق نیستم. ببین بین زن و شوهر همیشه دعوا پیش میاد. فکر میکنم این موضوع فراتر از دعواست نورین.